KF-51 پنتر. این آینده تکنولوژی نظامیه. تانکی که طراحی شده تا از هر تانکی تو میدان نبرد برتر باشه، بیشتر مبارزه کنه و طولانی‌تر دوام بیاره. تو این ویدیو تکنولوژی تانک فوق پیشرفته KF-51 پنتر رو بررسی می‌کنیم. تانکی که در آینده خیلی نزدیک تبدیل به یه ربات کاملاً هوشمند و البته خطرناک میشه. KF-51 پنتر تانک نسل 4 آلمانیه که توسط شرکت راین متال در حال توسعه است. این تانک سال 2022 رونمایی شد ولی هنوز وارد خدمت نشده. KF-51 بر اساس بدنه لئوپارد 2 ساخته شده و پیکربندی اون به صورت معموله که راننده جلو قرار داره، برجک وسط و موتورم عقب تانکه. اما از نظر ابعاد کوچکتر از لئوپارده. طول KF-51 7 متر و 80 سانت، پهناش 3 متر و 70 سانت و ارتفاعش هم 2 متر و نیمه. یکی از برتری‌های KF-51 توپ اونه. برخلاف اکثر تانک‌ها که توپ 120 میلیمتری دارن، KF-51 از توپ 130 میلیمتری راین متال استفاده میکنه. به این اسلحه فیوچر گان سیستم به معنی سیستم سلاح آینده میگن که به طور خلاصه FGS گفته میشه. علاوه بر بزرگتر بودن کالیبر، سرعت خروج گلوله اونم نسبت به کالیبر 120 که تو تانکایی مثل آبرامز یا لئوپارد استفاده میشه 50% بیشتره. FGS برد موثر 5000 متر داره. البته این برد بر اساس نوع مهماتش متفاوته. برد توپ‌های 120 میلیمتری حدود 3500 تا 4000 متره. یعنی این سلاح 130 میلیمتری علاوه بر سرعت و انرژی بیشتر، حدود 1000 متر هم بردش بیشتره. این توپ بین مثبت 20 درجه تا منفی 9 درجه قابلیت مانور داره و از مهمات مختلف نسل جدید میتونه استفاده کنه. از جمله گلوله‌های APF-SDS، هیت و گلوله‌های قابل برنامه‌ریزی و مهمات چند منظوره. جدای از اینا FGS طوری طراحی شده تا با مهمات آینده مثل گلوله‌های الکترومغناطیسی و مهمات هوشمند که با هوش مصنوعی کار میکنن هم سازگار باشه. KF-51 برخلاف بقیه تانک‌های غربی و مشابه تانک‌های روسی سیستم اتولودر داره که دیگه نیاز به یه نفر گلوله گذار نداره. توی تست این تانک توی 16 ثانیه 3 گلوله رو شلیک کرد. یعنی تقریباً هر 5 ثانیه یه شلیک که یه سرعت شلیک باور نکردنیه. داخل تانک 2 تا خشاب 10 تایی گلوله برای اتولودر وجود داره و 10 تا گلوله اضافی هم به صورت ذخیره داره. رو سر تانک 2 تا دریچه هست که خشابای اتولودر رو در عرض 5 دقیقه پر میکنن. کنار این توپ فوق‌العاده یه مسلسل 12.7 میلیمتری گذاشتن. اما قسمت جالب سلاح‌های KF-51 پشت تانکه. مسلسل 7.62 میلیمتری راین متال به اسم ندر. همیشه نقطه ضعف اصلی تانک‌ها پهپادا بودن. چون از بالا حمله میکنن و این باعث میشه تانک کاملاً بی‌دفاع بشه. اما مسلسل ندر میتونه بین منفی 15 درجه تا مثبت 85 درجه بالا و پایین بشه و این یعنی میتونه به راحتی پهپادا رو بزنه. KF-51 یه خشاب 2500 تایی از گلوله‌های این مسلسل داره. این مسلسل به صورت ریموت کنترل از داخل تانک کنترل میشه. مسلسل ندر دوربین‌های مختص خودش رو داره. یکی از قابلیت‌های پنتر که باعث شده اون فراتر از یه تانک معمولی باشه، استفاده از پهپادای هیرو 120. هیرو 120 یه نوع مهمات پرسه‌زنه که بهشون پهپادای انتحاری هم میگن. رو بدنه KF-51 یه محفظه هست که 4 تا از این پهپادا توش قرار داره. از هیرو برای زدن مواضع مستحکم و مهم دشمن که تو دید نیستن استفاده میشه، چون برد اونا 60 کیلومتره. علاوه بر این پهپادا میتونن مدت 60 دقیقه پرواز کنن و نقش شناسایی هم داشته باشن. این برد و زمان پرواز زیاد و همچنین سنسورهای الکترواپتیکال و مادون قرمز هیرو باعث میشه که دشمنا تو هیچ نقطه‌ای از دست این تانک در امان نباشن.
پنتر 3 تا خدمه داره که شامل فرمانده، توپچی و راننده میشه. راننده قسمت جلو سمت راست میشینه، ولی سمت چپ یه جایگاه خالی برای نفر 4ام هم وجود داره. یعنی در صورت نیاز میتونه 4 تا خدمه داشته باشه. وزن این تانک 59 تنه. گفتیم که KF-51 بر اساس لئوپارد ساخته شده، ولی برای اینکه وزنش کمتر بشه از زره غیرفعال کم کردن و زره فعال رو زیاد کردن. خب این یعنی چی؟ KF-51 پنتر 3 تا لایه محافظتی داره: غیرفعال، واکنشی و فعال. حفاظت غیرفعال همون زره‌های فیزیکی اطراف تانکه که البته همونم تکنولوژی خیلی بالایی داره که تو ویدیو تانک آبرامز در مورد این زره‌های سرامیکی و چند لایه عجیب و غریب کاملا توضیح دادیم. این زره در برابر خیلی از مهمات و گلوله‌های قوی و ضد تانک مقاومه. همونطور که می‌بینید حتی لوله توپ اونم زره پوشه. روی زره یه لایه زره واکنشی انفجاری قرار داره که از شدت آسیب به تانک در حین برخورد گلوله‌های توپ کم میکنه. اما همونطور که گفتیم پنتر از ضخامت و در کل زره غیرفعال کم کرده و بیشتر رو دفاع فعال سرمایه گذاری کرده. تو بخش دفاع فعال پنتر سامانه‌های دفاعی استرایک شیلد راین متال داره. این سامانه دور تا دور تانک سنسورایی داره که وقتی یک گلوله به سمت تانک میاد اون رو شناسایی میکنه. استرایک شیلد اطراف تانک جعبه‌هایی داره که تو اونا پرتابه‌های شبیه گلوله قرار داره. بعد از شناسایی تهدید و مسیر اون با شلیک این پرتابه‌ها تهدید رو قبل از رسیدن به تانک یا کامیون نابود میکنه. همه اینا در حد چند میلی ثانیه اتفاق میافته. استرایک شیلد مثل سامانه تروفی تانک مرکاوا عمل میکنه، ولی از اون قوی تره. این سامانه برخلاف تروفی تو بدنه زره قرار میگیره و مثل تروفی بیرون بدنه نیست. به همین دلیل به سختی قابل شناسایی و احتمال آسیب دیدنش هم خیلی کمه. دو طرف تانک هم نارنجک‌های دودزا برای مخفی شدن سریع تانک قرار داره. پنتر این امکان رو داره که سنسورهای روش نصب بشه تا اثرات موشک‌ها و گلوله‌هایی که به سمتش میان رو شناسایی و رهگیری کنه و با این اثرات موقعیت پرتاب کننده و دشمن رو شناسایی کنه. همچنین میتونه به سیستم حفاظت از بالای راین متال مجهز بشه که موشک‌ها یا پهپادهایی که از بالا بهش حمله میکنن رو هم نابود کنه. در مورد موتور پنتر اطلاعاتی منتشر نشده، اما گفته میشه از همون موتور لئوپارد 2 که مدل MTU MB873 هست استفاده میکنه. این موتور دیزلی با قدرت 1500 اسب بخار یه موتور قویه، ولی روی KF-51 قطعاً نتیجه بهتری داره، چون این تانک 59 تن وزن داره و نسبت به بقیه تانک‌ها که بین 65 تا 70 تن وزن دارن با قدرت موتور یکسان، چابکی و سرعت بیشتری خواهد داشت. پنتر با مخزن سوخت 1100 لیتری برد 500 کیلومتر داره. با اینکه پنتر هنوز وارد میدان نشده، ولی شرکت راین متال برنامه‌های بلند پروازانه‌ای رو برای آینده داره. اونا برنامه دارن که در آینده این تانک کاملاً با هوش مصنوعی کار کنه و هیچ خدمه انسانی نداشته باشه. حتی همین مدل KF-51 هم از هوش مصنوعی استفاده میکنه، مثل بخش‌های شناسایی، هدفگیری و همچنین کنترل پهپادها.